نمک ایرانی چاشنی غذای ایتالیایی. ایتالیایی‌ها عاشق نمک آبی کریستالی ایران هستند. بسیاری از سوپرمارکت‌ها در ایتالیا این نمک بلورین آبی طبیعی ایران را در دسترس مشتریان خود قرار دادند. در همین حال صاحبان بسیاری از رستوران‌ها در ایتالیا نیز این نمک کمیاب آبی رنگ طبیعی در جهان را که در نمکدان‌های 60 گرمی سرخود آسیاب است بر روی میزها گذاشتند تا غذاها را برای مشتریانشون طعم‌دارتر کنه. نمک ایرانی نسبت به بقیه نمک‌ها سبکتر و سالمتره و طعم بهتری به غذا میده. من همیشه چه در رستوران و چه در منزل از نمک ایرانی برای چاشنی غذا استفاده می‌کنم، چون با استفاده کمی از این نمک غذا بسیار خوش‌طعم میشه. سنگ نمک طبیعی کریستالی ایران یکی از سنگ نمک‌های کمیاب جهانه که به ایتالیا صادر میشه. البته ایتالیایی‌ها در کنار واردات نمک کریستالی ایرانی محصولات دیگه مانند زعفران، خشکبار، مصنوعات فلزی، فرش، چرم و سنگ نیز وارد میکنن. محصولاتی که طرفداران زیادی نه فقط در ایتالیا بلکه در سراسر اروپا داره. حمید معصومی نژاد، خبرگزاری صدا و سیما، رم.